خسته نباشید دوستای عزیز. امید که بازم خوب صحت سر حال باشین. به یکی از ویدیوهای دیگه از طریق چنل یوتیوب افغان وطن که بیننده هستین خوش آمدید. دوستای عزیز قرار است امروز کلولی خمیری کنیم. به زبان خودم کلولی خمیری میشه. بعضی مردم کوفته خمیری میگن، بعضی هم نمیفهم از کدوم سمت هستن کوفته پیازی برش میگن، اما به زبان خودم که ما چون از سمت شمال هستیم برش میگیم کلولی خمیری. یا غذای خیلی مروج در سمت شمال میباشه. میخواستم امروز رو مد نظر گرفتم که امروز رو آماده کنم. خوب یه غذای فوق العاده خوشمزه است. مواد لازمش قسمه که میبینین ما در ظرفکا ماندیم. نیم عدد زردک، نیم دست یک دست نوش پیاز، نیم دست گشنیز، 2 عدد پیاز، کچالو، سیر، مرچ و 4 عدد بادمجان رومی میباشه. یک مقدار آرد به اندازه 1 گیلاس میشی دارم و 3 عدد تخم. در ابتدا خب باید یار تراشه کنم و یک مقدار نوش پیاز که مد نظر گرفتیم دوجه رو باید اول ریزه کنم دیگه. کل چیز آماده است، فقط اینجا تراشه که بوده. وقتی که یار ریزه کردم باز کچالو، پیاز و زردکم تراشه میکنم. یک ظرف دیگه بیارم دوستای عزیز. یک ظرف آوردیم یک مقدار از ریزه کردیم، فقط یک مقدار کمش مانده ایرم ریزه میکنم داخل از این مندازم. داخل از ظرف که آوردیم قسمی که میبینی باز هم مادرم در کنارم نیست دیگه، هنوز خوب نشده. از او وقتش که بهتر است اما قدر خوب نشده. این قدر دیگه شم ریزه میکنم. دوستای عزیز باید یادآوری کنم شما وقت بعد از دیدن برنامه های ما و یا ویدیوهای ما از طریق چینل یوتیوب افغان وطن، شما با چینل یوتیوب ما را بیننده هستین. بعد از دیدن ویدیوهای ما رو سابسکرایب، لایک و شیر میکنین. جهان سپاس و قدردانی میکنم از کسانی که سابسکرایب، لایک و شیر میکنن. دوستای عزیز منوش پیاز کن شریزه کنم. گشنیش تازه یک مقدار شریزه میکنم، مقدار کمش داخلش میندازم دیگهش میارم به خاطر به تزیینش نیاز میشه. به این مقدارش میگیرم. این دادش کفایت میکنه ایشو میمانم. ما قبلا وقت همه یار ششتیم تیار ماندیم دیگه، فقط برای ریزه کردن است. به این مقدارش هم ریزه میکنم کفایت میکنه، چون یکم دانش میره زیر کارت به این اندازه خود کم کفایت میکنم. سر نوش پیاز اضافهش میکنم و بعد من نیاز دارم که تراشه که بگیرم و 2 عدد زردک و 1 عدد کچالو هم را 1 عدد پیاز تراشه کنم. دوستا تراشه که ما آوردم پیش دست خود فقط اول باید زردک تراشه کنم بعدم کچالو و پیاز. شما از خانه کلامش کنم شاید بهتر باشه. قسمی که میبینید تراشک میکنیم. دوستای بزار امروز به خاطر که روزم است شاید بسیاری بگن یک چیز خمیری است مثل دیگه چیزا، ولی درست از گفتن مگم چون امروز قرار بود که دوستای عزیز زردک هم تراشک کردم. 1 عدد زردک مورد نظر گرفتم تراشک کردم. اینقدر زیاد برش نمندازم، نمیخوام اینقدر زیاد شوه. شما دیگه باز اگر خواسته که زیاد شوه میتونید زیاد استفاده کنید. 1 عدد کچالو رو دارم اول یک بار کمش کنیم ببینیم با چی اندازه است. ایش 70 است پیشم ایش بانم بششتن 1 عددش کفایت میکنه. شاید اینم از خانه خودش تراشک میکنم. دوستای عزیز کچالو رو هم تراشه کنم و نیم عدد کچالوی امروز از پیشم افتاد نصفش کفایت که دیگه اضافه نکنم داخلش. این باید زود که داخل ازی بندازم چون زود سیاه میگرده. به اندازه کفایت میکنه. تو یک ظرف میرم یک تخته رو یکم پاک میکنم. یک ظرف دیگه میارم پیاز ریزه میکنم اوش میگیرم باز پیازش داخل از میندازم.
دوستای عزیز یک ظرف دیگه آوردم که پیاز تراش کنم. اومد زمان در سر کچالو یک دانه تخم اضافه میکنم، به خاطر کچالو رنده شده خود زیت یک دفعه یک کمک سیاه میکنه، به خاطر یک دانه عدد تخم مرغ سرش اضافه میکنم که سیاه نشه زیاد. یک عدد اضافه میکنم، میمانمش که باش که قرار چیز نشه. اگه کفایت نکرد نظر باید باز یک دانه دیگر اضافه میکنم. فعلا خب باید پیاز تراشه کنم. یک عدد پیاز اومد نظر گرفتم، از خانه کلانش تراشک میکنم چون میخوایم یکم معلوم شد پیاز داره. من قبلا هم از نوش پیاز استفاده کردم، به او خاطر یک دانه پیازش کم بنداز، به خاطر بسیاری کوفته پیازی میگن، به او خاطر پیاز داخل زیاد میباشه، نباشه 2 عدد 3 عدد پیاز داخلش میباشه، اما چون نوش پیاز داخلش اضافه کردم به همین مقدار پیاز کفایت میکنه. دوستای عزیز فکر کنم که پیاز نیاز میشه که باید یاد داشته باشید، بخاطر که آرد سرش میریزم چشمای مرا گرفت. ایست داخلش هم من دازم داخل کاسی که دیگه مواد تراشه کردم، دیگه ترکاری تراشه کردم، پیاز هم اضافه میکنم، فقط یک عدد سیر داخلش تراشک میکنم، اونم از خانه کلانش تراشک میکنم. دوستا سرمی یم شد از سیر ما. یک عدد مرچ داریم و تختر پس میبرم یک عدد مرچ ما رو ریزه میکنیم، باز بلوابش مرچ جدا نیاز داریم. دوستان تختر آوردم، فقط یک عدد مرچش رو میخوام ریزه کنم داخل از این کنم، چون نمیخوایم قطع شه، به خاطر که مرچ ساق داخلش اضافه میکنیم، به او خاطر فقط یک عدد کفایت میکنه. یک عدد کفایت میکنه، سر از اضافهش میکنم و تمام. بعد انجام نمیده داخلش اضافه نمیکنم چون او میته باعث از این میشه خراب شود. تختر از پیش خود دست خود دور میکنم، یک بار آرد گت میکنم مخلوط میکنم. دوستان یک قاشق نیاز دارم آرد داخلش اضافه کنم ببینم چقدر بس میکنه. اینی من اوادار مکلش میخوام امروز یاد گت کنم، این اندازه شاید کفایت کنه. یک بار مخلوطش میکنم. دوستا قسمت میبینید تخمش کم است، میگه تخم دیگر هم اضافه میکنم داخلش تا که خود ازی کلن گت میشه و شکل خمیر میگیره، یکم موادش مو میکشه. یک عدد تخم دیگر هم داخلش اضافه میکنم. دوستای عزیز قسمی که معلوم میشه دیگه امی یک دانه تخم کفایت میکنه برش، چون یک دانه دیگه در قبلا سر کچالو انداختم که سیاه نشه. یک بار مخلوط میکنم تا که شکل خمیری رو بگیره. تا در زمان دیگه هنوز چیز دفتری نمانده، شاید مانده باشه یک 20 دقیقه تقریبا، یک حساب ببینی دیگه آفتاب غروب کرده تا افطاری بخیر تیار میشه. یک بار گتش میزنم کلان که یک موادا مخلوط شده. در مدت زمان یک کم آرد دیگه هم داخلش اضافه میکنم، خیلی کم، به خاطر که اگه آرد زیاد باشه یکم خود شکل وقت پختن سخت میکنه و باعث از این میشه که دیگه غذای سخت دیگه چی میگم ما با گفتی خود ما دل دردت میکنه. به خاطر که زیاد آرد اضافه نمیکنم، فقط یک ذره مسالجات، نمک، مرچ سیاه و مساله، چای مساله ما برش میگیم، داخل آوردم نزدیک دست خود داخل از اضافه میکنم. دیگه باز پس دوباره گرد میکنم، یک بار اول نمک داخلش اضافه کنم، به این مقدار یک قاشق چایخوری نمک داخلش اضافه میکنم، نه قدر شورش و نه قدر به نمک بونه. 4 مساله که چون قاشق از یاد من 4 مساله داخلش اضافه کردم، یک قاشق چایخوری مرچ سرخ داخلش اضافه میکنم و یک مقداری هم مرچ سیاه. یک بار مخلوطش کردم مرچ سیاه رو بهش بیارم. دوستان نرفتم چون دیر میشه، یک قایدر یک قاشق کم زیادتر داخل از یه سنگ رو اضافه میکنم. فعلا خب پیش دستم بس، باز تا فردا پس میارمش. یک بار مخلوطش میکنم، گرد میکنم که شکل خمیری رو بگیره. شما میتونید هم که دستتان گرد کنی هم که قاشق. قسمت معلوم میشه شکل خمیری رو گرفته، خب باید مخلوط شه و کاردش گرد شه. برای مسالجاتش تخم گشنیج اضافه نمیکنم چون گشنیج تازه داره داخل خود. قسمت معلوم میشه کلان گرد شده، سیرش، مرچش، پیازش کلش گرد شده دیگه. فقط دیگه میمونم که کم دم بگیره.
دیگه لوابش جور میکنم باز رو سر لواب مندازیم تراشی که پس دوباره میام همسا عزیز رو ماندیم که خوب همون تمازه شد دیگه قدر جدا میمونش چون او میکشه چیز زرد پیاز ما داشت دیگه اگه زید دیر باشه باز او میکشه پیاز زود که تراشک میکنم دیگه خانه بزرگش چون میخوام لواب کنم برش از یه قدر پیاز استفاده میکنم پیش از اینکه دیگه چیز استفاده کنم اول باید گاز درجه حرارتش در بتم روشن کنم یک مقدار روغن داخلش اضافه کنم دیرم باره میشه یک مقدار روغن داخلش اضافه میکنم گاز اول در بتم دوسته عزیز روغن داغ شده پیاز درش اضافه میکنم اینجا قشق شروع میکنم یک چند دقیقه من یک مقدار نمک داخلش اضافه میکنم دوسته عزیز تا پیاز سرخ میشه مدت زمان بادمجانه رو میز تراشک میکنم دوست عزیز یک مقدار نمک داخل پیاز اضافه میکنم چون خود از نمک داره فقط یک کمک اضافه میکنم داخلش تا خوب سرخ شود مخلوطش میکنم ولی بادمجان روی دیگر هم میجیم مانده میرسیم تراشک میکنم چون یا خودش رسیده سخر وقت نمیگیره اولیش یکم سخت بود وقت زیاد گرفت میرم تراشک کردم بیارم داخلش اضافه میکنم پیاز که سرخ شد بادمجان رو میرم اندازم همراه یک قاشق غذاخوری را تیار میمونم یک بار جمع میکنم تقصیر پس میارم مچار ریزه میکنم دوسته عزیز پیاز سرخ شد بادمجان رو میرم داخلش اضافه میکنم میامونم تا هم سرخ شد یک مقدار مساله جات داخلش اضافه میکنم فقط یک کمی نمک به این مقدار داخلش چهار مساله اضافه میکنم چون که داخلش داره کفایت میکنم یک بار باز گتش میکنم یکم میم یک نوک قاشق بیخی کم دیگه قاشقای خود رنگ دیگ داخلش اضافه میکنم دوستا و مسالهش اضافه کردم فقط یک قاشق چایخوری داخلش رو اضافه میکنم غذاخوری ببخشید دیگه رامی یک بار سرخ میشه یک مقدار آب بیارم داخل از اضافه کنم به خاطر که باید دو فراوان یکم آبش زیاد باشه یک سه چهار گلاس باشه که تا پخته میشه کل چیزاش نرم میشه و خود میکنه فقط مرچ ریزه میکنم داخل از من دازم و بعد دیگه آماده است فقط یک ذره یک مقدار داخل از بیارم دوسته از این تخته آوردم مرچ ریزه میکنم داخلش من دازم داشنیش تا دارم دمی مدت زمان ریزه میکنم دیدم داخلش بندازم داخل لوابش فقط یک قاشق چایخوری ما پودر سیر استفاده کردم چون داخل خودش سیر تازه استفاده کردیم اگه یک بار از نزدیک ببینید کاملا لوابش آماده است دوسته عزیز قسمی ببینید لوابش کاملا آماده است فقط میتونم یک مقدار آب داخلش اضافه میکنیم دوسته عزیز آب از این بجوش آمده درجه حرارت یکم کم میکنم چون وقتی کوفته رو میندازم نمیخوام در داخلش خوشحال شه و بشه یکم درجه حرارت کم میکنم زیاد نی فقط که دانو قاشق میگم به اندازه یک دانو کوفته خیر خورد دیگه دست خود نمیگیره میره و میان دست سر لواب ایلا میتم چهار طرف داخل دیگ جور میکنم داخل کارایی دیگه فقط آماده است دوست عزیز یک قدر آخریش مانده داخلش اضافه میکنم داخل کارایی دیگه اینجا جایش هست یک دانه را اضافه میکنم اینجا سرش میمانم یه هم شد آماده فقط یک سرپوش نیاز داره بیارم بکنم در حرارت کم ماندیم دیگه داخل جوشش یک بار از نزدیک بیایی ببینیش دوسته عزیز این سرپوش سرش میمانم تا که تفت بزنش پخته شود دیگه درجه حرارت کم میکنیم یکمی که نسوزه به این اندازه کفایت میکنم گشنیز تا دارم ریزه میکنم در مدت زمان
باش به خاطر که بسرش میکنم. به اندازه کفایت میکنم. داخل یک ظرف میندازم. دوستای عزیزی گشنیشم داخل یک ظرف خردترک اضافه میکنم به خاطر تزیینش گیرم میمانم دم سر گاز. این قسمت دیگه تا که آماده میشه من میرم چیزای افطاری رو تیار میکنم. دیگه به افطار چیز نمانده. باز وقت پس کامل یک بار اولش میگیرم که شده یعنی برفعلا خواه چون آبش جوش است دیگه باعث سازی میشه کم کم جوش است که نشوره. باز وقتی عزیز بازم به ادامه برنامه خوش برگشتیم. دیگه غذا آماده شده. من رای خورما یک دانه افطار کردم. دیگه حالا بشقوزه ما داخل بشقاب میکشیم ببینیم که چی رقم آمده. دوستا دیگه باشید. بذار کفگیر چیز نوردیم فقط امیر آوردیم داخلش میکشم. کاملا پخته شد دوستا. چون برقای ما نیست بدبختانه صحیح معلوم نمیشه. چون دانش داخل بشقاب میکشم. تیرانش کفایت میکنه. دیگه باش که سرش بندازم. بینی از معلوم میشه؟ از معلوم میشه؟ از نمیشه کیش بتلومت. چون لواباش دوستای عزیز باید یکم زیاد باشه. چمچه کفگیر نوردم چون کلش میشره. به اون خاطر از استفاده کنم این مقدار کفایت میکنه. سر دیگه بسته میکنم. بارا بعد نزدیک بیرون به خاطر تزیین فقط یکم گشنی چیزی آوردیم. دیگه سرش اضافه میکنم. به اندازه کفایت میکنه. بیادیم یک بار دوستای عزیز قسم که معلوم میشه به غذای ما کاملا آماده خوردن است. دیگه جایتان خالی دوستای عزیز. برنامه همینجا به پایان میرسه. دوستای عزیز وقت برنامه ما همینجا به پایان میرسه. ناگزیر هستم که از خدمتتان مرخص شم. غذای امروزی که من مد نظر گرفتم کلوری خمیری و کوفته خمیری بود. خدا کنه مورد پسندتان قرار گرفته باشم. دوستای عزیز شما میتونید برنامه های ما را از طریق چنل یوتیوب افغان وطن بیننده باشید. ویدیوها رو بعد از دیدن لایک شیر و سابسکرایب نمایید به خاطر که هر وقتی که ویدیو جدید من پخش میکنم یا میگذارم در یوتیوب شما اولین نفر باشین که بتونین اون رو ببینید. چه وقت میتونید وقتی که سابسکرایب کرده باشید. دوستای عزیز این بود از غذای امروزی ما. امید که مورد پسندتان قرار گرفته باشه. تا طاعت عبادت شما به درگاه پروردگار متعال قبول باشه. برنامه امروزی به اینجا به پایان میرسه. تک تک تان به الله متعال میسپارم. دیگه وقت خوش. خدا نگهدار.